روزه گرفتن جز معدود مناسکی است که بین همه مسلمانان تقریبا یه مدل انجام میشه و همگی از طلوع خورشید تا غروب خورشید چیزی نمیخورن و نمیآشامن و زیاد شیعه و سنی نداره. تو این ویدیو نه تنها میگیم چه غذاهایی برای سحری و افطاری خوبه، بلکه میگیم چیکار کنیم که کمتر تشنمون بشیم. در خصوص بهترین غذاها برای افطاری سحری ما سال پیش یه ویدیو جداگونه ساختیم. تو این ویدیو سعی کردیم نکات کاملی رو خدمتتون بگیم که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اون رو ببینین. تو این ویدیو سعی کردیم اون نکات رو یکم آپدیت تر کنیم و نکات جدیدم بهش اضافه کنیم. خب اولین و بزرگترین مشکلی که توی ماه رمضان ایجاد میشه بحث همون تشنگی است، به خصوص اگه ماه رمضان توی تابستون بیفته و روزهای بلند سال. این تشنگی و کم آب بودن باعث میشه که شما سردرد بگیرین، سرگیجه بشین، اصلا کلا کارایی بدن کم بشه. ولی یه سری راهکارها هست که میتونه کمک کنه. اول از همه باید بدونید چقدر بدنتون به آب نیاز داره. اصلا در این خصوص ما یه ویدیو جداگونه داریم که لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. ولی به طور متوسط یه فرد بزرگسال روزانه باید 8 لیوان آب و مایعات بخوره. خب این فاصله بین افطار تا سحر شما باید جوری تنظیم کنین که نه تنها آب و حالا نوشیدنی‌های دیگه مثل چای بتونین بخورین، بلکه حتما به این حجم برسین. حالا میتونید یا از یک پارچ یا از یک مثلا بطری کمک بگیرین که میزان دستتون باشه، ولی حتما باید چک کنید که این میزان آبو مصرف کنید. و دقت هم کنید که مایعات حتما باید به صورت جوره جوره و با فاصله از هم خورده بشه و یهویی نه مثلا افطار بشه یه پارچ آب بخورید، خب باعث دلدر و سوء هاضمه میشه. از اون طرف باید حواستون باشه تو سحری زیاد نه شیرینی بخوریم، نه چربی بخوریم، نه شوری بخوریم، چرا که هر سه تاش باعث افزایش تشنگی میشه. متاسفانه فرهنگ غذاییمون هم جوری است که تو این ماه معمولا این سه تا رو زیاد میخوریم، یعنی میایم زولبیا بامیه و انواع حلواها رو میخوریم که خب باعث میشه تشنگیمون زیادتر بشه. از اون ور غذاهای مثل حلیم بادمجون میخوریم که خب خیلی چرب است، یا آش رشته و پیاز داغ میخوریم که خیلی شور هست. و دقت هم کنید که میوه ها و سبزیجات بهترین نگهدارنده آب در بدن هستن، هم تو وعده افطاری هم تو وعده سحر. به خصوص سعی کنید میوه ها و سبزیجات رو خوب بخورید، چرا که نه تنها خودشون آبدار هستن، بلکه از اون طرف به خاطر پالپی که دارن کمک میکنن آب توی دستگاه گوارش و به طور کلی بدن بیشتر بمونه. یه جورایی آبو به دام میندازن و بدن بیشتر هیدراته میمونه. از میوه های خوب مثل هندونه، طالبی، حتی سبزیجاتی مثل خیار، گوجه، کدو، اینا خیلی کمک کننده هستن. حتی وعده های مثل ماست خیار یا سالاد میوه، اینا خیلی کمکتون میکنه که بدن هیدراته تر بمونه. و دقت هم کنین اگه ماه رمضان توی فصل گرم سال هست، خب لباسهای خنک‌تر رو بپوشید و از اون طرف زیاد در معرض نور مستقیم خورشید قرار نگیرید و یه بخشی از روز هم استراحت کنین که بدن آب کمتری از دست بده. خب بریم سراغ سحری. دقت کنین هیچ وقت وعده سحری رو هضم نکنین، یعنی این عادت براتون پیش نیاد بیاین شام دیر موقع بخورین و بگین من سحر رو نمیخورم، باعث میشه افت قند خون پیدا کنین. از اون بعد تحلیل عضلانی داشته باشید. حتما ساعت خوابتون رو جوری تنظیم کنید که بتونید 1 ساعت قبل از اذان تقریبا بلند شید و اون وعده سحری رو میل کنید. از اون طرف تا جایی که میشه تو وعده سحری شیرینی نخورید. این شیرینی‌ها نه تنها باعث میشن شما تشنه‌تر بشین، از اون طرف به خاطر اینکه انسولین و خون رو به مقدار خیلی زیادی یا اصطلاحاً کاذبی بالا میبرن، باعث میشه که در طول روز شما قند خونتون خیلی زود بیفته. چون اینا مثل بنزینن دیگه، این قندهای ساده خودشون قند خون رو خیلی میبرن بالا ولی زود میسوزن و تموم میشن. از اون طرف این انسولین اضافی باعث میشه مدام در طول روز شما قند خونتون هی بیفته و سردرد و سرگیجه و اینها بهتون دست بده. اگه تو سحر بتونین وعده‌های نونی بیشتر انتخاب کنید، خب بهتر است نسبت به وعده‌های برنجی، به خاطر اینکه نون معمولا احساس سیری بیشتری داره. به خصوص اگه از نوع کاملش استفاده کنین، مثل نان‌های کامل یا حالا نونوایی‌هایی که از آرد سبوسدار استفاده می‌کنن، نان سنگک یا نان بربریش ممکنه موجود باشه. انواع غذای ساده هم میتونید میل کنین، مثل نون پنیر گردو یا حتی املت، تا حالا غذای مثل خوراک ران مرغ و اینها. ولی شما میتونید از وعده‌های برنجی هم استفاده کنین، ولی بهتر هست تا جایی که میشه برنج رو به صورت ساده، مثلا برنج سفید کمتر بخورید و حالا بیاید به صورت لوبیا پلو، عدس پلو یا حتی مثلا دال عدس رو به برنجتون اضافه کنید. این حبوبات کمک میکنن که مدت زمان هضم برنج افزایش پیدا کنه. از اون طرف خب پروتئین هم ما زیاد کردیم و همه اینها کمک میکنه احساس گرسنگیتون در طول روز کمتر بشه. از طرفی گفتیم که تو وعده سحر بهتره حتما میوه ها و سبزیجات استفاده کنیم. حالا سبزیجات چه به صورت خام چه به صورت پخته خیلی کمک کننده هستن و حتما میوه ها رو فراموش نکنیم، چرا نه تنها باعث میشن که آب بدن حفظ بشه، بلکه از اون طرف انواع ویتامین ها رو دارن که کمک میکنه ما انرژیمون در طول روز حفظ بشه. حواسمون هم باشه ما در طول 24 ساعت باید 2 واحد لبنیات میل کنیم که یه وعدهشو میذاریم سحر، یه وعدهشو میذاریم افطار. معمولا توی وعده سحر بتونین ماست بخورین بهتره، چرا که میتونین با خیار و حالا انواع میوه ها ترکیبش کنید، یا به صورت ماست خیار بخورید که خنک است، یا به صورت انواع سالاد ها که کمک میکنه آب بدن بیشتر حفظ بشه. دقت هم کنیم تو وعده سحر زیاد پرخوری نکنیم، چون باعث دلدرد و سوء هاضمه میشه. از اون طرف هم وقتی
وقتی سحریمون رو میخوریم زود نریم بخوابیم و دراز بکشیم، چون باعث ریفلاکس و سوزش سر دل میشه. خب بریم سراغ افطار. بهتر است که بین افطار و وعده شاممون یه فاصله‌ای باشه، چرا که این کمک میکنه خب دستگاه گوارش آماده و پذیرای غذاهای سنگین‌تر بشه. برای باز کردن روزمون خب میتونیم از یک آب جوش و لیمو یا یک چای ساده یا حتی یه مقدار شیر گرم با 2 عدد خرما یا مویز استفاده کنیم. خب کمک میکنه که اون احساس تشنگیتون برطرف بشه، از اون بر آروم آروم قند خون شروع کنه به بالا اومدن. بعضیا نون پنیر یا فرنی و حریرم میخورن که اشکالی نداره. یک فاصله رو قرار میدیم و بعد از اون میریم سراغ وعده شاممون. برعکس وعده سحری، توی وعده افطار مجازیم یک سری غذاهای سهل الهضم‌تر رو بیشتر بخوریم، مثلا انواع برنج حالا به صورت سفید یا پاستا یا خدمتتون عرض کنم ماکارونی، یا حالا مثلا انواع سیب زمینی به صورت حالا کتلت یا کوکویی که کم چرب درستش کردیم، چرا که کمک میکنه هم قند خونمون خیلی زودتر بالا بیاد، هم یکم مدت زمان هضمش خب کمتر هست، باعث میشه خواب بهتری توی شب داشته باشیم. ولی از اون ور وعده پروتئین ها رو اصلا فراموش نکنیم. ما هم تو وعده سحریمون هم تو وعده شامی که میخوایم بخوریم باید حتما 1/4 از بشقابمون رو گروه پروتئین ها مثل گوشت ها، حتی مثل تخم مرغ، مثل حالا گوشت ماهی، گوشت مرغ یا حبوبات رو تشکیل بدن. اینها کمک میکنن که ما پروتئین های بدنمون حفظ بشه و عضلات رو از دست ندیم. از اون طرف هم فاصله که بین شام تا خوابمون میمونه رو باید سعی کنیم وعده های سبک دیگه‌مون رو بخوریم. حالا میتونیم یه لیوان شیر گرم با مثلا خرما بخوریم، یا اینکه میتونیم وعده های میوه ها و سبزیجاتمون رو کامل کنیم، حالا چه به صورت سالاد چه به صورت سبزی خوردن. ولی حتما حواستون باشه اون لبنیاتون باید در طول روز اون 2 واحد باشه. و در آخر اینم در نظر بگیرید که روزه گرفتن ما مسلمان‌ها مشابه رژیم های فاستینگ خب خارجی‌ها هست دیگه، و این نوع روزه گرفتنمون تقریبا معادل فاستینگ خشک است که ما در رابطه با انواع رژیم های فاستینگ، فوایدشون، مضراتشون، اینکه انواعشون چیه، اصلا پلیلیست جداگونه داریم، لینکش توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اونا رو ببینید.